سلام، به کانال هدالی شف خیلی خوش اومدین. امروز میخوام براتون یکی دیگه از غذاهای سنتی و شناسنامه دار گیلانیای عزیز رو درست کنم به اسم گمچ کباب که یه غذای خیلی سالم و مغذی و خوشمزه‌ایه. همونطور که بارها گفتم گیلانیای دوست داشتنی انقدر غذاهای متنوع و خوشمزه دارن که با امتحان کردن هر غذاشون هر دفعه ما کلی سورپرایز میشیم. اگر شما مثل من دوست دارین غذاهای سنتی و محلی گیلکی رو امتحان کنین، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو از دست ندین. برای درست کردن گمچ کباب ما نیاز داریم به یک پیمونه یا یک لیوان فرانسوی سبزی چچاق. چون این سبزی همه جا راحت پیدا نمیشه، شما میتونین از سبزیجات معطر دیگه هم استفاده کنین. من خودم از جعفری، گشنیز و تره استفاده کردم. یه دونه پیاز بزرگ، نیم کیلو گوشت تیکه‌ای. خیلی بهتره که از گوشت گوسفندی استفاده کنین. نصف لیوان آب انار طبیعی، 100 گرم مغز گردوی آسیاب شده، 2 تا قاشق غذاخوری رب انار. بسته به ذائقتون هم میتونین از رب انار ترش استفاده کنین، هم شیرین و هم ملس. یه نکته‌ای که برای درست کردن گمچ کباب باید بدونین اینه که این غذا همونطوری که از اسمش هم پیداست باید توی گمج درست بشه. گمج یه نوع ظرف سفالیه که از خاک رس سرخ درست میشه و در آخر به شکل دیگ در میاد. اگر شما میخواین این غذا رو درست کنین ولی گمج ندارین، میتونین توی قابلمه روحی درست کنین. من خودم با وجودی که گمج دارم مخصوصا توی قابلمه روحی درست میکنم که ببینین تو قابلمه معمولی هم میشه به نتیجه دلخواه رسید. درست کردن غذا توی گمج خواص زیادی داره، ولی یه نکته مهمم داره. اگر خواستین توی گمج غذاتون رو درست کنین، باید حرارت گاز خیلی ملایم باشه، چون اگر حرارت زیاد باشه گمج میشکنه. توی قابلمه یه مقدار روغن بریزین. یه دونه پیاز بزرگ رو به صورت نگینی ریز خورد کنین و به روغن اضافه کنین. تف بدین تا پیاز سبک و یه مقدار طلایی بشه. پیاز که سبک شد، یه قاشق مرباخوری زردچوبه و یه قاشق چای خوری فلفل سیاه بهش اضافه کنید. تف بدین تا ادویه ها همراه با پیاز سرخ بشه و عطرشون آزاد شه. بعد از اینکه پیاز و ادویه ها رو تفت دادین، گوشت رو اضافه کنید. گوشت رو هم با مواد تفت بدین تا جایی که رنگ گوشت عوض شه. برای درست کردن انواع خورشتای ایرانی خیلی بهتره که از گوشت گوسفندی استفاده کنید، چون گوشت گوسفندی غذای شما رو خیلی لذیذتر و با کیفیت تر میکنه. ولی اگر گوشت گوسفندی ندارین، از گوشت گوساله هم میتونین استفاده کنین. رنگ گوشت که عوض شد، یه قاشق غذاخوری رب گوجه بهش اضافه کنید. من توی قسمت معرفی مواد اولیه فراموش کردم رب گوجه رو هم بگم بهتون. 2 قاشق سرخالی رب انارم بریزین. رب گوجه و رب انار رو تفت بدین تا هم سرخ بشن و هم رنگ باز کنن. حتما سعی کنین از رب انار محلی استفاده کنین، چون توی طعم غذاتون خیلی تاثیر بهتری داره نسبت به رب انار کارخونه‌ای. بعد از اینکه رب انار و گوجه رو هم سرخ کردین، سبزیجات معطر رو اضافه کنین. سبزی رو هم با مواد 2-3 دقیقه تفت بدین. زمانی که دارین مواد رو سرخ میکنین، حرارت گاز باید متوسط باشه. ولی اگر دارین توی گمج درست میکنین، حرارت گاز باید خیلی ملایم باشه. بعد از اینکه سبزی رو هم تفت دادین، گردوی آسیاب شده رو اضافه کنین و گردو رو هم با بقیه مواد 1-2 دقیقه تفت بدین.
حواستون باشه که نمک رو الان به غذاتون اضافه نکنید، چون نمک باعث میشه گوشت دیرتر پخته بشه. نیم ساعت آخر نمک رو اضافه میکنید. نصف لیوان آب انار رو هم بریزین و یه مقدار مواد رو هم بزنین. دو تا لیوان آب جوش به موادتون اضافه کنین و هم بزنین تا مواد با هم یه دست شه. هر موقع خواستین آب به خورشتتون اضافه کنین، هیچ وقت از آب سرد استفاده نکنین، چون آب سرد به گوشت شوک وارد میکنه و باعث میشه گوشت دیرتر پخته بشه. شما اگر از گوشت گوسفندی استفاده میکنین 2 ساعت و نیم برای پختن و جا افتادن خورش کافیه، ولی اگر از گوشت گوساله استفاده کردین باید 3 ساعت بذارین تا گوشت کامل پخته بشه، چون گوشت گوساله نسبت به گوشت گوسفند یه مقدار دیرتر پخته میشه. در قابلمه رو بذارین و با حرارت خیلی کم اجازه بدین تا خورش پخته و جا افتاده بشه. الان 2 ساعت و نیم گذشته و خورشتمون کامل پخته شده. یه قاشق مربا خوری نمک اضافه کنید و هم بزنین تا نمک توی خورش پخش بشه. در قابلمه رو بذارین و اجازه بدین نیم ساعت دیگه هم بپزه تا خورش کامل جا بیفته. حواستون باشه حرارت باید خیلی کم باشه. نیم ساعت دیگه غذامون آماده سروه. به به، گمش کباب خوشمزمون آماده شد. این غذا به دلیل مواد مغذی و سالمی که داره به عنوان یکی از بهترین غذاهای محلی شناخته شده. اگه دوست دارین غذاهای سنتی شهرهای مختلف رو امتحان کنین، حتما یه بار گمش کباب رو درست کنین. گوشت و سبزی معطر و گردو و رب انار و آب انار این غذا رو به یکی از خوشمزه ترین غذاهای سنتی گیلانی تبدیل کرده. مرسی که ویدیو رو تا انتها دیدین. ممنون میشم اگر این آموزش رو دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین.